بسم الله الرحمن الرحیم. یک مختصر مطالب درباره پروگرام مطالعه میخوایم در خدمت شما بگم. هم مطالعه دنیوی هم مطالعه دینی. باید شما برای از اینکه از دنیا پس نمونین باید مطالعه دنیوی داشته باشین. برای از اینکه از هدف خلقت خو که خدا معین کرده پس نباشین باید مطالعه دینی هم باید داشته باشین. حتی در روز 10 منیت شما باید ایگو کتاب دینی را مطالعه کنین. همینطور ایگو کتاب معلوماتی دنیوی را باید مطالعه کنین. از کتاب های دینی ایگو تفسیر را برین بگیرین، تفسیر نمونه را بگیرین، روزی 10 منیت مطالعه کنین. قرآن را ترجمهش مورد مطالعه کنین. ایگو روایت را طرفی بخوانین و کم زیاد توجه کنین. نجیب لاغر ایگو حدیث شیبال کنین و مفاهیم دینی را کچی اونس پیدا کنین، محبت پیدا کنین. جزء اعداد از ما باید جوش روز 10 منیت مطالعه این بسیار مهم هست. در دنیای آخر زمان که ما قبلا هم گفتم عقایدی از ما مورد هجوم قرار میگیره و عقیدت های از ما مورد هجوم قرار میگیره. فرهنگی الغار بسیار شدید میشه، امتحانات الهی بسیار شدید میشه و میدیا، سوشال میدیا، بیراروی، فیلم های غلط، فیلم های غیر شرعی زیاد میشه. لذا برای از اینکه ما محفوظ بمونی تا یک حدی باید ما مطالعه دینی هم داشته باشی. از اول گفتم مطالعه دنیوی هم ما باید داشته باشی. روزی 10 منیت باید طرف از چیز شما توجه داشته باشین. 10 منیت باید مطالعه کنین. و السلام علیکم و رحمت الله و برکاته.